سلام دوستای عزیزم. ما امروز اومدیم به منطقه 12 تهران، خیابون 15 خرداد و میخوایم وارد بازار بزرگ تهران بشیم. همینطور که میبینید این بازار همیشه خیلی شلوغه، مخصوصا در این ایام که نزدیک به عید نوروز ایرانی ها و بسیاری از شهرهای مختلف ایران برای خرید مخصوصا لباس به این بازار میان و برای همین میبینید که خیلی مملو از جمعیت. تو این بازار همه چی پیدا میشه، از صرافی که دارید میبینید گرفته تو مغازه‌های طلا فروشی، ساعت، صنایع دستی، فروشگاه‌های لباس و کیف و کفش و پارچه، خلاصه هر چی که بخواین با قیمت‌های خیلی مناسبی تو این بازار میتونید پیدا کنید و برای خودتون بخرید. ساخت این بازار قدیمی به دوران قاجار برمیگرده و همینطور هم که میبینید در بافت قدیمی و اصیل تهرانه. این بازار رو میشه گفت بهترین محل تجارت و خرید فروش کالا در ایرانه و شما میتونید در این بازار در کنار خرید کردن از بناهای قدیمی در مراسم خاص بازاری ها شرکت کنید و از طعم لذیذ غذاهای رستوران های قدیمی هم بچشید و لذت ببرید. سقف این بازار گنبدی شکل و قدیمیه و دارای یک سری سوراخ‌هایی هستش که باعث میشه نور خورشید در طول روز به بازار بتابه و تا یه حدی بازار رو روشن کنه و از طرفی هم باعث میشه که تهویه هوا در جریان باشه داخل این بازار و هوا تهویه بشه. برای رسیدن به بازار بهترین مسیر متروه. اون هم به دلیل اینکه بازار تهران تو محدوده طرح ترافیکه و از طرفی خیلی هم شلوغه، پس برای همین با ماشین شخصی پیشنهاد نمی‌کنم که بیاین. ولی بهترین مسیرش همونطور که گفتم استفاده از متروه. شما باید از هر ایستگاهی که میخواین سوار مترو بشین به سمت خط تجریش کهریزک بیاین و در ایستگاه مترو 15 خرداد پیاده بشین و دقیقاً همین مسیر متروی که بیاین بالا میرسین به دقیقاً خیابون 15 خرداد که بازار بزرگی هم در این خیابون قرار داره. از جاهای دیدنی اطراف این بازار میتونم به بازار کفاش‌ها، بازار زرگرها، خیابون ناصر خسرو، کاخ گلستان، میدون سبز میدون، رستوران‌های قدیمی مثل مسلم اشاره کنم که من قبلا هم از این مکان‌های ویدیو گرفتم و در کانال گذاشتم که میتونید برید و ببینید. خیلی ممنون که همیشه ما رو حمایت میکنید و برای ما کامنت میذارید. اینها خیلی برای ما ارزشمنده. ممنون میشم اگه از این ویدیو خوشتون اومده این ویدیو رو لایک کنید و اگر کانال ما هم سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید. خیلی ممنونم.
جوجه خوبیده